سلام دوستای گلم، به کانال من خوش اومدید. حتما سابسکرایب کنید، اون زنگوله رو هم بزنید که از ویدیوهای بعدی جا نمونید. حتما لایک کنید و کامنت هم برام بذارید. چرا؟ چون کامنت های شما میشن موضوع ویدیوهای آموزشی بعدی من. مثلا موضوع همین ویدیو از یکی از کامنت های پرتکرار شماست که پرسیده بودید چطور میشه با دولای کانوا عروسک بافت. بریم که ببینیم چطور میشه کارو در آورد. پس بزن بریم. خب در درجه اول برای بافت با دولای کانوا ما خیلی واضح و مشخصه که به دولای کانوا نیاز داریم. حالا این دولای کانوا رو چجوری میتونیم به دست بیاریم؟ یکی اینکه کانوامون رو به 2 قسمت تقسیم کنیم و به راحتی با دولای کانوا ببافیم. این کار خیلی راحت تر میکنه چون که دیگه خیلی نخ نمیپیچه توی کار و کار سخت نمیکنه. یه کار دیگه که میتونید انجام بدید این هست که نخی که از وسط کلاف کانوا که یه جورایی سر نخمون هست داخل کلاف کانوا رو بگیرید، با نخ دیگه‌ای که از سمت دیگه کلاف از روی کلاف میاد با هم دیگه بگیرید و شروع به بافت کنید. این کار یکم سخته چون که ممکنه که خیلی گره بخوره، بپیچه تو هم بافت و کلا کارتون خیلی سخت میکنه. به نظر من اگه 2 تا گوله درست کنید، 2 تا گوله کانوا درست کنید و با اون شروع به بافت کنید، خیلی کارتون راحت تر میشه. خب نکته بعدی که در مورد بافت با دولای کانوا مطرح میشه اینه که آیا این 2 تا لایه کانوا اون ضخامتی که ما میخوایم رو بهمون میده یا نه. اگه نه که خب این کانوای مناسبی نیست. مثلا شاید با 4 لایه از این بشه کارو در آورد، ولی مثلا توی این مورد که کانوای اوزای هست، این اون ضخامتی که من برای این عروسک میخوام رو، برای بافت اون عروسک میخوام رو به هم میده. پس من از 2 لایه این استفاده میکنم. پس اگه کانوام نازک بود مثل این کار، میام و با 4 لایه میبافم. پس شما باید به ضخامت هم دقت کنید، یعنی صرف این که این کانوا 2 لایه هست پس مناسبه، این کافی نیست. پس در حال حاضر من از کانوای 2 لایه اوزای استفاده میکنم. ما کارمون رو با یه حلقه جادویی شروع میکنیم. روی حلقه جادوییمون 6 تا پایه کوتاه میبافیم. حلقمون رو جمع میکنیم. توی رج بعد من میام روی هر پایه یه افزایش انجام میدم. در انتهای رج من 12 تا پایه خواهم داشت. توی رج بعد من میام یه دونه پایه کوتاه میبافم و یه دونه افزایش انجام میدم. در انتهای رج من 18 تا پایه خواهم داشت. توی رج بعد من میام 2 تا پایه میبافم و روی پایه سوم افزایش انجام میدم. در انتهای رج من 24 تا پایه خواهم داشت. توی رج بعدی من میام 3 تا پایه میبافم و توی پایه 4م افزایش انجام میدم. در انتهای رج من 30 تا پایه خواهم داشت. تا اینجای کار ما 30 تا پایه داریم. از اینجا به بعد 2 رج ساده بافی انجام میدیم. حتما پایه اول کار رو علامت بزنید که پایه‌ای اضافه یا کم نکنید و اینکه ابتدای کارتون رو هم گم نکنید. 2 رج ساده بافیم رو انجام دادم و الان میام کاهش انجام میدم. میام 3 تا پایه کوتاه میبافم و پایه 4م رو کاهش انجام میدم. به همین ترتیب تا انتها پیش میرم. در انتهای رج 24 تا پایه خواهم داشت.
توی این قسمت من میام یه رنج ساده بافی میکنم، یعنی روی همین 24 تا پایه‌ای که دارم یه رنج ساده میبافم. بافت کلاه لبوبوی ما با کانوای 2 لایه تمام شد. همونطور که دیدید خیلی سخت نبود، فقط چند تا نکته کوچیک داشت. توی این قسمت انتهای نخمون رو قیچی میکنیم و از داخل حلقه آخر بیرون میکشیم و طبق تصویر نخ رو پشت کار پنهون میکنیم. همونطور که دیدید خیلی سخت نبود این مدل بافت، فقط یه سری نکات داشت که اگه رعایت کنید حتما بافت خوبی خواهید داشت. خب این هم از آموزش بافت لبوبو با کانوای 2 لایه. چند تا نکته دیگه که اینجا لازم دیدم بهشون اشاره کنم. موقع خرید کانوا به اطلاعات روی لیبل کانوا دقت کنید. برای بافت عروسک ما نیاز به یک بافت منسجم داریم، نه شل و وارفته. وقتی که توی ویدیوی آموزشی گفته میشه مثلا فلان قسمت با قلاب شماره 4 یا 5 بافته بشه، شما به یک کانوایی نیاز دارید که روی لیبلش نوشته شده باشه که با کانوای 4 یا 5 بافته بشه. وقتی که اون کانوا رو ندارید، برای اینکه از کانوای 2 لایه استفاده کنید باید از کانوایی استفاده کنید که روی اطلاعات لیبلش نوشته شده باشه با قلاب شماره 2 یا 3 بافته بشه. به این صورت شما اون ضخامتی که میخواید رو بهش میرسید. پس حتما از اون اطلاعاتی که توی ویدیو بهتون میدم پیروی کنید تا اون عروسکی که میخواین رو ببافید. حتما کانال رو سابسکرایب کنید، حتما لایک کنید، کامنت بذارید، اون زنگوله رو بزنید که ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. من کامنتاتون رو جواب میدم و کامنت های شما میتونه ایده خوبی به من بده برای ساخت ویدیوهای بعدی. دوستتون دارم. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدارتون باشه.